تا حالا شده فقط به خاطر ترس یه فرصت رو از دست بدی؟ یه موقعیتی که حس کردی میتونه زندگی تو تغییر بده ولی نرفتی سمتش چون به نظرت ریسک داشت؟ خیلی ها وقتی اسم ریسک میاد یاد قمار یا کارهای خطرناک میافتن. تو این ویدیو نمیخوام فقط بگم برو جلو نترس. قراره با هم بفهمیم چرا مغز ما از ریسک میترسه. چطوری میشه با آگاهی ریسک کرد و ازش قوی‌تر بیرون اومد. اگه حتی یه بار سر یه تصمیم مهم گیر کردی، این قسمت مخصوص توه. سلام به همه رفقای پادکست های تغییر دیدگاه. به یه قسمت دیگه خوش اومدید. امروز قراره بریم سراغ یه موضوعی که هم توی زندگی شخصی کاربرد داره، هم شغلی، هم توی تصمیمات روزمره. مهارت ریسک کردن. بذار از همین اول یه چیزی رو روشن کنیم. ریسک کردن با بیگدار به آب زدن فرق داره. ما امروز قراره درباره ریسک کردن آگاهانه صحبت کنیم. یعنی اینکه چطوری با استفاده از شناخت خودمون، مغزمون و ترس‌هامون تصمیم‌های شجاعانه تری بگیریم. نه کورکورانه، نه محافظه‌کارانه. چرا اصلا ریسک کردن یه مهارته؟ ریسک کردن فقط یه حس لحظه‌ای نیست. یه مهارت ذهنیه که میتونی یادش بگیری، تمرینش کنی و توش قوی بشی. توی روانشناسی به این میگن tolerance for uncertainty یا تحمل ابهام. آدمایی که میتونن با ابهام زندگی کنن، تصمیم بگیرن و جلو برن، معمولاً از بقیه موفق ترن. چون دنیا یه سره در حال تغییره و کسی که بلد نیست با ناشناخته ها کنار بیاد، همیشه عقب میمونه. خب، حالا یه ذره علمی تر. ما یه ساختار کوچولو توی مغزمون داریم به اسم آمیگدالا. این قسمت کار شناسایی خطراته. یعنی هر وقت با یه موقعیت نامطمئن روبرو میشی، آمیگدالا سریعاً واکنش نشون میده. خطر، نرو، بمون همونجا که هستی. حالا مشکل چیه؟ اینه که مغز ما هنوز مثل زمان انسان‌های اولیه کار میکنه. اون زمان ریسک یعنی ممکنه یه ببر بخواد بخورتت. ولی امروز ریسک یعنی شاید کار جدیدت موفق نشه یا یه نفر نبگه. مغز اما هنوزم همونجور واکنش نشون میده چون فرق ببر رو نشنیدن رو نمیفهمه. مدل ذهنی آدمای ریسک پذیر چیه؟ تحقیقات نشون داده که آدمای ریسک پذیر یه ویژگی خاص دارن. اونها شکست رو پایان نمیدونن بلکه بخشی از مسیر میدونن. تو علم روانشناسی مثبت‌گرا مفهومی داریم به اسم growth mindset یا ذهنیت رشد. آدمایی که ذهنیت رشد دارن باور دارن که توانایی‌هاشون قابل پیشرفت هستن. برای همین از شکست نمیترسن. چون شکست براشون فقط یه جوری یادگیریه. خب، حالا بریم ببینیم چند نوع ریسک داریم. ببین، ما دو جور ریسک داریم. یک، ریسک نسنجیده. مثل اینکه کل پسندازت رو بذاری روی یه رمزارز ناشناس بدون تحقیق. دو، ریسک حساب شده. مثل اینکه با مطالعه بازار یه بخشی از سرمایت رو بذاری روی یه پروژه نوآورانه. پس اگه میخوای یاد بگیری ریسک کنی، باید اینو بفهمی. هدف ما این نیست که ترس رو حذف کنیم. هدف اینه که با ترس اطلاعات جمع کنیم و بعد تصمیم بگیریم. حالا چطوری این مهارت رو تمرین کنیم؟ 1. آگاهی از ترسات. اول باید بدونی دقیقاً از چی میترسی. از شکست، از قضاوت بقیه، از بیپولی. اسم ترس تو بذار روش. چون تا وقتی مبهمه، کنترلش دست خودت نیست. سناریو سازی منطقی. یه تکنیک معروف از تیم فریس هست به اسم fear setting. بیا بنویس بدترین سناریوی ممکن چیه؟ اگه این اتفاق بیفته چی کار میتونم بکنم؟ در مقابل بهترین حالت چیه؟ اکثر وقتا میفهمی که ریسکت ارزش امتحان کردن رو داره. 3. محاسبه نسبت ریسک به پاداش. بهش میگن ریسک تو ریوارد ریشیو. اگه ریسکت موفق بشه چی به دست میاری؟ اگه نشه چی از دست میدی؟ اگه پاداش بزرگتر از ضرره و احتمال موفقیت معقوله، ارزش امتحان داره.
تمرین تدریجی. این یه مهارته. مثل ورزشه. از کوچیک شروع کن. مثلا توی یه جلسه کاری نظر بده، حتی اگه مطمئن نیستی. بعد کم کم برو سمت تصمیم‌های بزرگتر. هر بار که یه ریسک کوچیک می‌کنی، مغزت یاد می‌گیره که آها، دیدی مشکلی پیش نیامد و دنیا تموم نشد؟ حالا یه نگاهی کنیم به دنیای واقعی. ایلان ماسک کل سرمایه‌اش رو توی اسپیس ایکس گذاشت. وقتی همه فکر می‌کردن دیوونه است. 3 بار شکست خورد. بار 4م موشک رفت بالا. کتاب هری پاتر جی.کی رولینگ بارها توسط ناشرها رد شد. اگه نمیرفت ریسک کنه و کتاب هری پاتر رو برای بار 10 بفرسته، شاید الان کتابی به اسم هری پاتر وجود نداشت. مایکل جردن یه جمله معروف داره: من توی زندگیم بیشتر از 9000 شوت را از دست دادم. توی بیش از 300 بازی شکست خوردم و به همین دلیله که موفق شدم. یه ریسک شخصی از خودم. منم یه روزی ریسک کردم. شروع این کانال برای من یه ریسک بود. چون گفتم اگه کسی گوش نده چی؟ اگه زایشه چی؟ ولی بعد با خودم گفتم اگه حتی فقط یه نفر بهش فکر کنه و زندگیش بهتر شه، ارزشش رو داره. دوست من، ریسک کردن مثل رد شدن از یه پل ناپیداست. ممکنه لیز بخوری، ممکنه هم نترسی و رد شی. اما اگه همیشه بمونی اینور پل، اون چیزایی که اونور هستند رو هیچ وقت نمیبینی. مغزت ممکنه بگه نکن، نرو، خطرناکه. ولی دلت میگه اگه بری شاید زندگی عوض شه. تو کدوم رو انتخاب میکنی؟ تمرین این هفته: بیا یه ریسک کوچیک رو انتخاب کن و انجامش بده. بنویس چی شد، چی یاد گرفتی و حست چی بود. تو کامنت های این رسمتم اگه دوست داشتی تجربتو با من و بقیه به اشتراک بذار. تا قسمت بعد با ترسات دوست شو، با خودت رو راست باش و یادت نره دنیای بهتر اون طرف ریسکه. خدا نگهدار.